سلام، به نظامی ترین رسانه یوتیوب فارسی خوش اومدید. نبرد این روزها در جهانی که درش زندگی میکنیم مثل قدیم نبرد تن به تن نیست. میدان جنگ این روزها واقعا میدان نامردی هستش که دیگه انسانها فقط در اون نابود میشن. تجهیزاتی از قبیل پهپادها و موشکها و ریز پرنده ها تجهیزاتی هستن که اول وارد میدان نبرد میشن. ایران هم از اون دست کشورهایی هستش که در این عرصه ها حرفهای زیادی برای گفتن داره و برای همین باید خودش رو هم بتونه در برابر این حملاتی حفظ بکنه و کسی نتونه به خاکش دست ببره. اصولا در برابر چنین تجهیزاتی دفاع‌های موشکی در لایه‌های مختلفی وجود دارن که لایه اول شامل رادارهای کشف هستن که حتی خارج از مرزهای ایران هر گونه جنبنده‌ای رو رصد می‌کنن و بعد می‌رسیم به رادارهای رهگیر که تجهیزاتی که به سمت ما میان رو رهگیری می‌کنه و بعد سامانه‌های دفاع موشکی دوربرد و بعد از اون میان برد و برد کوتاه که در تمامی این لایه‌ها کشور ما انواع و اقسام تجهیزات رو به کار گرفته تا آسمانی امن رو برای ملت ایران فراهم بکنیم. اما جدیداً این سامانه‌های دوربرد و کوتاه‌برد اعضای جدیدی رو در بین خودشون دیدن که این دو سامانه حرف‌های زیادی هم برای گفتن دارن. سامانه اولی سامانه آرمان هستش که برای شکار موشک‌های بالستیک دوربرد هستش و سامانه بعدی آذرخشه که با موشک‌های قدرتمندی که تولید داخل هستن کار می‌کنه. اما این سامانه‌ها ویژگی‌های تازه‌ای دارن که در سامانه‌های قبلی ایرانی هرگز دیده نشدن و می‌خوایم امروز به این ویژگی‌های جدید سامانه‌های دفاع موشکی جدید ایران بپردازیم. تا پایان با ما همراه باشید و اگه تا حالا به حاشیه نیوز نیومده بودید کلید لایک و سابسکرایب بزنید تا همیشه با هم همراه باشیم. در روزگاری که چهار طرف کشورمون و البته در کل دنیا کشورها درگیر نبردهای بیپایان هستن، این خیلی مهمه که کسی نتونه از آسمان به کشورمون حمله بکنه. توی سمت شمال غرب آذربایجان داره ارتشش رو آماده میکنه تا وارد یک نبرد جدید و البته بزرگتر از قبل با ارمنستان بشه و از جنوب هم سرکشی جنگنده های آمریکایی و در سمت غرب هم جنگنده های آمریکایی که با ادعای رادارگوریزی وارد میدان نبرد شدن، داشتن سامانه های دفاع موشکی رو بیشتر از قبل برای کشور ما الزامی کرده و سامانه آرمان اولین سامانه جدیدی هستش که میخواییم امروز براتون توضیحش بدیم. یکی از بارزترین ویژگی های این سامانه قدرتمند ایرانی این هستش که میتونه در کمتر از 3 دقیقه آماده دفاع در برابر اهداف بالستیکی بشه که داره به سمتش میان. این سامانه میشه گفت که ارتقای هستش به روی سامانه صیاد تاکتیکی که در دو نسخه با رادارهای متفاوت به میدان اومده و یکی از اونها از رادار پسیو استفاده میکنه و دیگری از رادار اکتیو. این سامانه همونطور که گفتیم از موشک‌های صیاد 3 استفاده میکنه و با این موشک‌ها قابلیت رهگیری اهداف در 180 کیلومتری و درگیری با اون اهداف در فاصله 120 کیلومتری رو داره و با قابلیت جابجایی و عملیاتی شدن سریع به اهداف خودش امان نمیده. همچنین این سامانه قابلیت این رو داره که با 6 هدف به صورت همزمان درگیر بشه و مجموعه این قابلیت‌هایی که براتون توضیح دادیم ویژگی‌هایی هستن که دقیقاً برای میادین نبرد امروزی طراحی شدن و برد ارتفاعی هم که این سامانه قابلیت درگیری با اون رو داره بردی هستش که تمامی پرنده‌های آیرودینامیکی حال حاضر دنیا در اون محدود پرواز می‌کنن و البته ناگفته نمونه که مرزهای تکنولوژیک پهپادهای نظامی در جهان رو هم خودمون جابجا می‌کنیم. به همین دلیله که میگیم پرنده‌ای نیستش که بتونه از این سامانه‌ها عبور بکنه. همچنین برای موشک کروزی که بخواد با این سامانه وارد درگیر بشه، این سامانه در کمتر از 20 ثانیه واکنش نشون میده و هرگز موشک کروزی حتی نمیتونه به این سامانه نزدیک بشه. این سامانه در اصل با نام صیاد تاکتیکی در رژه ارتش در سال 1401 به نمایش در اومده و چند وقت بعد هم توی نمایشگاه دستاوردهای نظامی روسیه به اسم آرمیا 2023 جلوه نمایی کرده و در اونجا بود که متخصصین امر گفتن که این سامانه اگه پرتابگرهای بیشتری هم بهش اتصال پیدا بکنن تا 12 هدف رو هم میتونه نابود بکنه. سامانه دیگه که دیروز به نمایش در اومد سامانه دفاع موشک برد کوتاه آذرخش بود. ویژگی بارزی که در این سامانه ها به چشم میخوره پسیو و اکتیو بودنشون هستش که یعنی به صورت فعال و غیر فعال به انجام عملیات میپردازن که شاید برای بعضی ها سوال باشه که یک رادار چطور به صورت غیر فعال کار میکنه و اصلا چرا باید چنین سامانه مهمی غیر فعال باشه. اگه سامانه های ما فعال باشن یا روشن باشن دشمن به راحتی اینها رو شناسایی میکنه و مکانشون رو تشخیص میده و قبل
از هر گونه اقدامی در واقع علیه اینها تهاجم میکنه و اونها رو از کار میندازه و یا حمله میکنه. اما یکی از راه‌های اصلی پدافند غیر عامل هم در حقیقت همین هستش که ما به صورت غیر فعال کردن یا خاموش کردن این تسلیحات به کار میگیریمشون و در موقعی که رادارهای ما آلارم بدن که تجهیز دشمن وارد منطقه شده، اینها بعد از آلارم روشن میشن و کار خودشون رو انجام میدن و هدف رو مورد اصابت قرار میدن. این یکی از بهترین ویژگی هایی هستش که بعضی از سلاحایی که این خاصیت رو نداشته باشن قطعا مورد تهاجم دشمن قرار می گیرن. سیستم آذرخش که دیروز توسط متخصصان وزارت دفاع معرفی شد، یک سامانه پدافند هوایی با برد کوتاه. این سامانه از ترکیب رادار و سیستم الکتروپتیک برای شناسایی و پیگیری اهداف استفاده می‌کنه و یک دستاورد مهم دیگه از صنعت دفاعی کشورمون برای حفاظت از مراکز حیاتی و حساس در برابر تهدیدات پهپادها و ریزپرنده‌ها به میاد. این سامانه جزء سیستم‌های پدافندی یا برد کوتاه هستند و قابلیت نصب به روی انواع خودروها را دارند. عملیات این سامانه در شب و روز با استفاده از رادار پیشرفته سه‌بعدی و سیستم سرچ اپتیکی و سیکل‌های پیشرفته خیلی چابک انجام میشه. مثل سامانه شهید مجید، آذرخش قادر هستش اهداف رو در کمترین زمان ممکن تخریب بکنه. برد عملیاتی آذرخش برای کشف رادار 50 کیلومتر و برای رادیویی اپتیکی 25 کیلومتره. هر سامانه آذرخش با 4 فروند موشک قابل نصب به روی خودروهای مختلفه و این موضوع سبب میشه در شرایط و موقعیت‌های مختلف جغرافیایی امکان بهره‌گیری از این سامانه در حفاظت از یگان‌های رزمی و مناطق حساس موثر باشه. در گذشته از نسخه هوا به سطح موشک آذرخش با قابلیت نصب روی بالگردهای کوبرا رونمایی و اعلام شده بود که این موشک با وزن 70 کیلو گرم و قطر 127 میلیمتر دارای برد 10 کیلومتری هستش. در مجموع باید تاکید کرد که سامانه ها و دستاوردهای جدید نیروهای مسلح کشورمون به سمت چابک سازی و سرعت عمل بالا میره و آرمان و آذرخش رو میشه دو نمونه از آخرین این دستاوردها دونست که با ورودشون به شبکه پدافندی کشور توانمندی دفاع هوایی جمهوری اسلامی ایران رو به صورت قابل ملاحظه ای افزایش خواهد داد. بدین ترتیب به پایان این برنامه از هاشی نیوز رسیدیم. توی برنامه دیگه از این کانال خداوند یارو نگهدارتون.